بینندگان عزیز، من تاتیانا هستم و میخوایم امروز در مورد برنامه رقص هیپ هاپ با هم صحبت کنیم. خب آماده هستیم که بریم پیش بچه های گروه هیپ هاپ که با هم آشنا بشیم. عدی هستش مسئول این گروه، رقاص مسئول گروه، کارگردانه و امروز من میخوام با عدی صحبت کنم. آماده باشین و با من بیاین. سلام، اجازه دارم بیام تو؟ هی چطوری؟ خب خانم آقایون، ایشون عدی هستش. سلام عدی. بینندگان عزیز، حالتون خوبه؟ کار میکنی؟ ایش عبتی قرم من آلبوم دارم، رو آلبومم کار میکنم، رو موزیکم و به زودی شالا میاد بیرون یه چند تا آهنگ جدید. آهان، کار رپ میکنی؟ ایش رپ اون پروتیره مت من پارتنر سوزم مت این بوغک و بیمخن یه قرار دست آلبوم فرتیش. اوکی، آماده میشه برای پخش. ایش گپلانت دست ویر یه اند مای انفنگ یونی دست ارسته ویدیو درین و دن ورز راوسکن. همین الان به شما عدی رو معرفی کردم که اون رقاص کارگردانه و الان هم داریم میبینیم که توی رپ هم کار میکنه. عالیه. حالا راجع به اون بیشتر ازش توضیح میخواییم. خب ما امروز اینجا هستیم، میخواییم در مورد کاری که انجام میدی با تو صحبت کنیم، راجع به رقص هیپ هاپ. وقتی که ما میخواییم در مورد رقص هیپ هاپ صحبت کنیم، باید به بینندگان بفهمونیم که این فقط یه رقص نیست، بلکه در مورد یک فرهنگی صحبت میکنه، در مورد یک عمل کردی. و میتونی اونو برای بینندگان ما توضیح بدی؟ با اجازه. هیپ هاپ همونجوری که گفتی تاتیانا جون یه فرهنگیه واسه خودش، یه طرز زندگیه و خیلی ها حتی هیپ هاپ رو مثل یه دونه دین میبینن و از 4 تا ستون هیپ هاپ، ستون 1 امسینگ یعنی رپ، دی جیینگ، میکسینگ چک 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 دقیقاً، رایتینگ، گرافیتی like this. و بی بوینگ. بی بوینگ قسمت رقصه. ولی هر کدوم این ستونا خودش یه کوالیتی داره و پیشرفت بزرگی داشته تو تقریبا از 1970 تا الان 30 سال و 12 52 ساله که ما یه تاریخ هیپ هاپ داریم. این هیپ هاپ. خب عدی، ما اومدیم اینجا که امروز با تو در مورد این رقص هیپ هاپ صحبت کنیم و بتونیم اطلاعات کافی رو در مورد این رقص از تو بگیریم، چون برای ما خیلی جالبه که بدونیم که این رقص به چه صورتی هستش
و به چه معنی هست این رقص برای کسایی که تو این جهت دارن کار میکنن. اگر میشه برای بینندگان ما توضیح بده. ما شروع میکنیم با لوکین، یه شیوه یه تو هیپ هاپ. ستایل لوکینگ اولین ستایل هیپ هاپ بود که به دنیا آمد. 1969 دان کمبل لوک ستایل لوکینگ رو درست کرد و بهش گفت کمبل لوکینگ. یه گروپ دارن اسمشون The Lockers، اولین گروپ رقصن که تونستن با رقصشون بیان تو تلویزیون آمریکا، تو شوهای مثل سول ترین برنامه گذاشتن اجرا کردن و خیلی جالبه. بیا یه ویدیو با هم ببینیم. Let's have a great welcome gang for the Lockers. آی آی آی، این چه رقص جالبی هستش. دقیقاً. دیگه بین 1970-80 بی بوینگ هی شروع کرد پیشرفت کردن و با لاک شروع شد. اومد هی شوهای بیشتر گرفتن و پیشرفت کردن تو کارشون. پس این رقص خیلی قدیمیه. هر کی دوست داره ببینه میتونه تو یوتیوب بزنه The Lockers. Just tip it. اون وقت میتونی کل ویدیو رو ببینین. بعد رقص لوکینگ، بعد از لوکینگ ستایل بوگالو اون پاپینگ اومد تو کار و پاپینگ بوگالو و کسی که بوگالو و پاپینگ و این سبک رقص رو درست کرد اسمش از بوگالو سم و یه گروپ داره اسمشون الکتریک بوگالوز. ویدیوهاشون رو میتونیم ببینیم. یه چیزی که خیلی ها نمیدونن، مایکل جکسون The Electric Boogaloos، گروپ Electric Boogaloo، Popping Taco هم جزوشون بود، Popping Pete، اینا Sugar Pop، Members of the Electric Boogaloos، اینا 20 سال طراحای اکسکلوسیف مایکل جکسون بودن. So all the robot moves like the moonwalkشون، even the kick، boom. همه اینا رو Popping Taco و Sugar Pop اینا به مایکل یاد دادن و خیلی اونو نمیدونن. متاسفانه مایکل هم زیاد بهشون پراپس نداد، احترام نذاشت، یعنی زیاد تو مصاحبه‌هاش نمیگفت که اینا طراح منن. ولی الان با برای اینکه شما منو دعوت کردی میتونم به بینندگان بگم که الکتریک بوگالوز واقعا باید احترامو بهشون بذاریم برای کاری که بلدن. بیاین یه ویدیو ببینیم. حالا الکتریک بوگالو رو این درست کرد بوگالو سم و اینا هم تونستن از نظر یک گروپ برن تو شوهای تلویزیون، چون قبلا فقط استاندارد دنس تو تلویزیون میذاشتن یا رقصایی که تو ویدیو کلیپ خواننده ها، ولی اینا خودشون از نظر یک گروه رقص تونستن برن تو تلویزیون. This robot dance. Yeah.
حالا پاپین تکورم بهتون یه دقیقه نشون بدم. پاپین تکو طراح مایکل جکسون هم بهتون نشون بدم. So this is Poppin' Taco. This is Shabadoo. This is Poppin' Taco. This so guys, this is the choreographer of Michael Jackson. Yeah. This is Boogaloo Shrimp. Okay, now it's Poppin' Taco. Hey. Yeah. Woo! Daran alam battle mizaran. شابادو طراح مدوناست. آه اوکی. کول. پاپین تاکو شابادو. اینا کس the pioneers of Yes, but everybody breaking. became something, you know. برای اینکه مثلا شابادو یکی از معروف ترین طراحا شد، تمام کارهای مدونا رو انجام داد. He did all the choreographies for Madonna, cool. the first album. Okay. He did all the routines. Cool. So that's Poppin' and Boogaloo. بعد از بوگالو و پاپین فانک استایل بهش میگن، چون بوگالو و لاکینگ و پاپینا رو فانک استایل میوزیک بود. فانک استایل چی هستش برام میشه توضیح میدی؟ فانک استایل یه سبک موزیکیه که هم بوگالو و پاپین و هم لاکرا رو آهنگای مثل جیمز براون بیشتر آهنگای فانکی بودن. خب بعد دیگه حدودا 1980 the DJ start mixing and use the instrumentals، یعنی اونجایی که آواز میخونن خواننده ها رو DJ mixing دستگاه داشتن، بیشتر با instrumental ها کار میکردن. یعنی شروع کردن break beat درست کردن، only on break beats and electro beats. بعد خیلی از بی بویا شروع کردن خودشون و تخصصشون رو گذاشتن رو کارهای زمینی، power moves on the ground، styles، so, freezes، break dance. Ah, okay. خب بهش میگیم power moves، styles، و بیشتر power moverها بالا شروع میکنن. They start with the top rock. الان یه ویدیوشو میبینیم، بعد میرن رو زمین، they do the windmill، wind helicopter میگفتیم قبلا تو ایران، یا رو سرشون میچرخن head spins. این ویدیوهایی که الان بهتون نشون میدم مال فیلم breaking 2 و الان break dance ها رو میبینین، مثل flying steps or دوستای خوب ما هم هستن، خیلی پیشرفت کردن. الان تو این ویدیو میبینی windmill on the ground، رو زمین. The flying steps are doing the windmills on one hand in the air and it calls air twist. دیگه الان مثلا windmill ها پیشرفت کرده از اون کارهایی که اون موقع میکردن، الان روی دستشون میچرخن رو هوا، اصلا باور نکردنیه. ولی حالا old school چون برنامه هیپ هاپه، بریم یه ویدیو جدید ببینیم. Okay, this is the crew Rocksteady Crew. یکی از اولین بی بوین گروپ ها هستن و اینا تو مووی بریکینگ 2 یه قسمتش الان بهتون نشون میدم. اوکی. You see he start with the top rock. That's the top rock. این top rock. That's the top rock. الان میره رو زمین. Windmill. اوکی. فارسی میگن هلیکوپتر. یه بتل الان دیگه. این رقص شروع شد تو 80 نه 1980 بعد باشه. 80 82 اینا شروع شدن این فیلم همشون دیگه. بوگالو شریمپ. اوکی. این دوباره داره کارهای بالاتنه میکنه. That's actually popping and boogaloo. You see some of them are specialized in up dance. اونایی که بالاتنه کار میکنن، اونا میرن رو زمین کار میکنن. So break dance فقط رو سر چرخیدن. پس وقتی که آدم اینو دقیقاً بتونه بفهمه، میبینیم که در سال 80 به این صورت بوده رقص که باید دقیقاً همه این مراحل انجام بشه و این رقص به دو گروه تبدیل میشده.
که با هم قرار می گرفتن و هر گروهی میفرستاد بهترین رقاصش رو وسط که بتونه برقصه و به همه نشون بده که این رقص به چه صورتی انجام میشد و میتونستن که این دو گروه با هم به خوبی کار کنن. حالا این سنت این رقص از کجا میاد؟ میتونی برام توضیح بدی؟ اون موقع خب خیلی وضع مالی جوونا تو آمریکا هم خراب بود، بیشتری هم سیاپوسا، مکزیکیا، خارجیا فقیر بودن و به جای اینکه همدیگر رو با تفنگ بکشن و کتککاری بکنن، بریک دنس یه کمکی شد واسه شون، چون بهشون هوپ داد، امید داد و گفتن به جای اینکه همدیگر رو بزنیم و بکشیم، با ورزش، با بریک دنس به گروپ های دیگه نشون میدیم که ما بهتریم. واسه خودشون هدف گذاشتن، بعد شروع کردن بدل گذاشتن تو هیپ هاپ پارتی ها. ام سی بود، the MCs did even battles، حتی اونا که رپ میخوندن بتل داشتن، DJs did battles، graffitis compared each other، یعنی با هم دیگه مقایسه میکردن کی بهتره، و هم تو سبک رقص شروع کردن گروه گروه با هم دیگه مسابقه گذاشتن و اونی که میبرد ریسپکت و احترام میگرفت یا جایزه میبرد و اینجوری بتل ها شروع شدن که هنوزم امروزم میریم تنس هاوس اونجا میه بتل هست دیگه. دقیقا ما میخواییم امروز با برنامه‌مون به شما کاملا رقص هیپ هاپ معرفی کنیم و با رقصنده های دیگه‌مون آشنا بشیم. داره توضیح میده بودا استرچ که وقتی تو میگی من یه رقص هیپ هاپ هستم، باید احترام بذاری به بیزیکاش و به کسایی که این رقص رو به دنیا آوردن. So if you don't know the basics, don't tell you're a hip hop dancer. این مسیجش به همه رقاصا میگه بیان نگاه کنین، یاد بگیرین، فوندامنتش رو یاد بگیرین، بیسش رو یاد بگیرین، بعد میتونین بگین I'm a hip hop dancer، من هیپ هاپ بلدم برقصم. همه جا رقص، احترام رو همیشه به کسایی که شروع کردن رو از دست نده و learn the rules, master the rules, break the rules. دقیقاً. دیگه بقیهش خیلی مصاحبه است. فقط اینا میدونین که مثلا گروپ Elite Force تو یوتیوب بزنین میتونین اولای نیو استایل و نیویورک استایل رو یاد بگیرین. So that's the hip hop element. Okay, new style. ستون هیپ هاپ نیو استایل.